در میدان پیچیده سیاست جهانی، جایی که تصمیم‌های قدرت‌های بزرگ سرنوشت ملت‌ها رو رقم میزنه، رخدادی در حال شکل‌گیری هست که میتونه آینده خاورمیانه رو برای سالهای طولانی دگرگون کنه. تحولی که نه یک اتفاق عادی، بلکه نقطه عطفی تاریخی به شمار میره. دونالد ترامپ با شعارهای پرحرارت درباره بازسازی آمریکا و ایستادگی در برابر دشمنانش، در دیداری محرمانه با بنیامین نتانیاهو فراتر از مسائل روز منطقه گام برداشت و موضوع آینده رهبری ایران بعد از فروپاشی جمهوری اسلامی رو هم وارد گفتگوها کرد. پیش از ادامه از شما دعوت می‌کنیم همین حالا از زیر این ویدیو عضو کانال ما بشید و با حمایتتون ما رو در ادامه این مسیر همراهی کنید. دومین دیدار نتانیاهو در کاخ سفید که بدون حضور رسانه‌ها برگزار شد، با مشارکت ونس معاون رئیس جمهور آمریکا و همچنین چهره شاخص اپوزیسیون ایران انجام گرفت. شخصی که منظور از او رضا پهلوی دوم است، نمادی از مقاومت مردم ایران در برابر حاکمیت روحانیت. بر اساس گفته‌های منابع نزدیک، این جلسه شکل رسمی نداشت و صرفاً یک گفتگوی سیاسی در سطح بالا بوده. چهره‌هایی مانند ترامپ و نتانیاهو قادر نیستند مسائل حساس را به صورت علنی بیان کنند، چرا که شرایط جهانی ایجاب می‌کنه چنین اطلاعاتی به شکل حساب شده و غیر مستقیم منتشر بشه، نه از مسیرهای رسمی که میتونه به روابط دیپلماتیک آسیب بزنه یا حکومت تهران رو هوشیار کنه. به همین دلیل افراد نزدیک به مراکز قدرت که در حلقه‌های درونی تصمیم‌سازی حضور دارند، این پیام‌ها رو به صورت غیررسمی منتقل می‌کنند. اطرافیان ترامپ که نفوذ قابل توجهی در رسانه‌های محافظه‌کار آمریکا دارند، یا نزدیکان نتانیاهو در اسرائیل و حتی چهره‌های نزدیک به شاهزاده که از طریق شبکه‌های اپوزیسیون ایرانی فعالیت می‌کنند، همگی در ارسال این سیگنال‌ها نقش دارند. این روش شیوهی قدیمی و آزموده شده در دنیای سیاسته. زمانی که امکان بیان مستقیم وجود نداره، از واسطه‌ها برای رسوندن پیام استفاده میشه. تاریخ سیاسی ایران و جهان مملو از چنین نمونه‌هاییه. از دوران محمدرضا شاه که اطرافیانش اخبار رو به مطبوعات منتقل می‌کردند، تا امروز که ترامپ و نتانیاهو هم برای پیشبرد اهداف خودشون از همین تاکتیک بهره میبرند. نکته قابل توجه دیگه ورود بریتانیا به این معادله است. دولت انگلیس از رضا پهلوی دوم دعوت کرد تا با بوریس جانسون، نخست وزیر پیشین و چهره برجسته حزب محافظه‌کار دیدار کنه. این دعوت حامل پیامی روشن درباره نزدیک بودن فروپاشی حکومت فعلی و احتمال بازگشت خاندان پهلوی به صحنه سیاسی ایران هست. دولت رسمی بریتانیا طبق عرف دیپلماتیک نمیتونست مستقیما با فردی که مقام رسمی نداره و در تبعید به سر میبره جلسه علنی برگزار کنه. چنین اقدامی میتونست روابط لندن و تهران رو دچار تنش کنه. به همین دلیل این مسئولیت به فردی غیر رسمی اما تاثیرگذار مانند جانسون واگذار شد. سیاستمداری که به جسارت و صراحت معروف هست و نقش پل ارتباطی بین فضای رسمی و غیر رسمی را ایفا میکنه. این دیدار صرفاً یک ملاقات دوستانه نبود، بلکه بخشی از یک راهبرد کلان برای آماده سازی شرایط بازگشت شاهزاده به ایران محسوب میشه. بریتانیا با سابقه طولانی حضور و تاثیرگذاری در خاورمیانه به این جمع‌بندی رسیده که حکومت کنونی ایران خطری برای ثبات منطقه است. از حمایت گروه‌های افراطی گرفته تا پیگیری برنامه هسته‌ای. در این نگاه بازگشت پهلوی میتونه ایران رو دوباره به متحدی قابل اعتماد تبدیل کنه. مشابه دوره‌ای که ایران در زمان شاهنشاه آریامهر نقشی سازنده در منطقه ایفا می‌کرد. شاید در نگاه اول کمی عجیب به نظر برسه، اما به تصویر منتشر شده از این نشست دقت کنید. لطفاً به صندلی خالی کنار میز توجه داشته باشید. این تنها یک صندلی خالی ساده نیست، بلکه نمادی از حضور پنهان شاهزاده رضا پهلوی هست.
دلیل نمایش این صندلی این بود که نمیخواستن چهره اون رو به صورت علنی نشون بدن. اما در عین حال قصد داشتن پیام مشخصی رو به مردم ایران منتقل کنن. شاهزاده در این معادله حضور داره. در شرایطی که ونس معاون ترامپ با دیدگاه‌های محافظه‌کارانه در کنار ترامپ و نتانیاهو نشسته، این صندلی دقیقاً جای کسی هست که برای رهبری آینده ایران در نظر گرفته شده. نکته مهمتر اینه که این تصویر بخشی از یک جنگ روانی علیه حکومت تهران به شمار میره. پیامی روشن مبنی بر اینکه قدرت‌های غربی و اسرائیل در حال برنامه‌ریزی برای آینده‌ای بدون روحانیت هستند و رضا پهلوی در این مسیر نقش محوری داره. گفتگوهایی درباره انتقال قدرت، حمایت‌های مالی و نظامی و نحوه مدیریت دوران گذار پس از فروپاشی. این رویدادها را نمیتوان جدا از هم تحلیل کرد. دیدار محرمانه ترامپ و نتانیاهو با حضور نمادین شاهزاده، جلسه شاهزاده با بوریس جانسون و انتشار غیررسمی اخبار همگی قطعات یک پازل بزرگتر هستند. شبکه‌ای که از واشنگتن تا لندن و تل‌آویو امتداد یافته. ترامپ که همواره به عنوان دشمن سرسخت حکومت ایران شناخته میشه، با بازگشت احتمالی به قدرت وعده داده سیاست فشار حداکثری رو دوباره اجرا کنه. تحریم هایی که میتونه حکومت رو به نقطه فروپاشی برسونه. از سوی دیگر، نتانیاهو که اسرائیل رو در برابر تهدیدهای جمهوری اسلامی تقویت کرده، میخواد اطمینان حاصل کنه که ایران آینده نه سلاح هسته‌ای داره و نه از گروه‌هایی مانند حماس و حزب الله حمایت میکنه. حکومت ایران که بخشی از محور بی‌ثبات کننده جهانی تلقی میشه، نه تنها با روسیه و چین همپیمان شده، بلکه با گروه‌هایی مثل حماس و حوثی‌ها هم همکاری میکنه تا منطقه رو ناآرام نگه داره. ترامپ و نتانیاهو به خوبی میدونن که سقوط این حکومت میتونه زنجیره‌ای از تحولات رو رقم بزنه. از پایان جنگ غزه گرفته تا تضعیف حزب الله و حتی تاثیرگذاری بر جنگ اوکراین با قطع حمایت‌های تهران از مسکو. حکومت ایران که بخشی از محور بی‌ثبات کننده جهانی تلقی میشه، نه تنها با روسیه و چین همپیمان شده، بلکه با گروه‌هایی مانند حماس و حوثی‌ها نیز همکاری میکنه تا منطقه رو ناآرام نگه داره. ترامپ و نتانیاهو به خوبی میدونن که سقوط این حکومت میتونه زنجیره‌ای از تحولات رو رقم بزنه. از پایان جنگ غزه گرفته تا تضعیف حزب الله و حتی تأثیرگذاری بر جنگ اوکراین با قطع حمایت‌های تهران از مسکو. حالا با مطرح شدن نام رضا پهلوی در این نشست‌ها، پیامی به جهان مخابره شده. غرب به دنبال یک جایگزین دموکراتیک هست، نه تکرار یک استبداد دیگه. بازگشت به نظام پادشاهی مشروطه، چرا که در دوران پهلوی اول و دوم ایران شاهد صنعتی شدن، گسترش حقوق زنان، آموزش نوین و روابط سازنده با غرب بود. دستاوردهایی که حکومت فعلی اونها رو نابود کرده، اقتصاد رو به ورطه فروپاشی کشونده، زنان رو سرکوب کرده و جوانان رو به اعتیاد، مهاجرت اجباری و ناامیدی سوق داده. از همه مهمتر، انگلیس که سالها به طور غیر مستقیم در معادلات مربوط به حکومت روحانیون نقش داشته، حالا از طریق حزب محافظه‌کار حمایت خودش را از تغییر نشون داده. دیدار جانسون با رضا پهلوی پیامی صریح به جمهوری اسلامی بود. دوران شما رو به پایان است. و در پایان نباید تصویر صندلی خالی رو فراموش کنیم. این یک تاکتیک روانشناسی دقیقه، چون در سیاست تصاویر گاهی بیش از هزاران کلمه سخن میگن. معنای این تصویر روشن است. جای رهبر آینده ایران از پیش در نظر گرفته شده. سپاسگزارم که تا پایان همراه من بودین. برای دنبال کردن تحلیل‌ها و خبرهای مهم درباره ایران عزیزمون، چه در داخل و چه در خارج، خوشحال میشیم که کانال ما رو دنبال کنید و دیدگاه‌های خودتون رو در بخش نظرات با ما در میون بذارید.